سلام، خوش اومدید به فیون. امروز براتون یه ویدیوی متفاوت دارم. امروز میخوام در مورد یک استادی صحبت کنم، در مورد یه مقاله که اسمش هست American Time Study، که اینا اومدن توی طول 10 سال مطالعه کردن که مردم آمریکا زندگیشون و بیشتر وقتشون رو توی طول زندگیشون با کی بیشتر میگذرونن. و حالا این درسته که در مورد مردم آمریکا روی مردم آمریکا انجام شده، ولی به نظر من در مورد همه آدم های دنیا این صدق میکنه. و این اطلاعات خیلی وقتی که این حالا چی میگن یه نمودار هست که وقتی من این نمودار رو دیدم واقعا واسم خیلی شوکه کننده که نه، ولی خیلی چشمامو باز کرد، خیلی مهم بود. حالا میخوام اونو واسه شما هم بگم که شاید کمکتون کنه ببینید تو زندگیتون با کیا میخواییم وقت بگذارین. خب بریم سر وقتش. اولین کسی که آخه نزدیکترین کسی که توی زندگی هر کسی هست خانواده شده دیگه، درسته؟ پدر، مادر، خواهر و برادر. این استادی میگه که همه آدم ها از صفر، یعنی از وقتی دنیا میان تا 18 سالگی، خب خیلی وقت زیادی رو با خانوادهشون میگذرونن. و یعنی وقتی که چی میگم بیشترین وقت رو با خانوادهشون میگذرونن، با خواهر برادرشون میگذرونن. اما از 18 سالگی به بعد که دیگه بالاخره بچه ها بزرگ میشن و مستقل میشن، این نمودار قشنگ میاد اینجوری میشه، قشنگ میفته پایین. دیگه مثلا خانوادهشون اونقدی نمیبینن و این ادامه پیدا میکنه تا 26 سالگی. و 26 سالگی که خط صاف میشه از 26 به بعد، یعنی شما هر موقعی که هر چقدر که توی سن 26 سالگیتون خانواده و خواهر برادر میبینید، این معمولا تا کم و بیش واسه آدم اوریج همونقدر میمونه. و این باعث میشه که واسه من این خیلی جالب بود، چون خب من که وقتی که مهاجرت کردم که خود به خود کلا ارتباطم با خانوادم قطع شد و خیلی کم اونا رو میبینم، این باعث شد که فکر کنم اوکی خب اگه اینطوریه راست میگه، مثلا آدم هرچی که سنش میره بالاتر کمتر پدر و مادرش رو میبینه. من فکر کنم تو این چند سال که من اومدم اینجا چند وقت مثلا با پدر و مادرم مثلا صحبت کردم، چون خیلی باشون کم صحبت کردم، یعنی اونقدی نیستش که مثلا بگم مثل بقیه هر روز با هم حرف میزنیم و اینا. بعضی وقت مثلا چند هفته میگذره ازشون خبری ندارم راستش بخواین، و این تقصیر خودم هست، یعنی خیلی اوقات اصلا بهش فکر نمی کنم یا اصلا گوشمو نگاه نمی کنم. سر این من تصمیم گرفتم که حداقل هفته ای 3 بار به مامانم زنگ بزنم با هم حرف بزنیم، و با پدرم هم همینطور، حالا برای خواهرم که همش با هم اگه حرفم نزنیم تو اینستا و اینا همش با هم کانتکت داریم. اوکی آره، شما به نظر من همونطور که اول ویدیو گفتم هم این اتفاق میبینی، هم یه جوره ناراحت کننده است که تو طول زندگی آدم میبینه که آدم واقعا میرن و میان، ولی خب از اون طرف هم یه فکت دیگه، زندگی اینطوریه، کارش نمیشه که همه چی عوض میشه. ولی به نظر من به جای این که به این فکر کنیم که چقدر این حقیقت بده و ناراحت کننده است، به نظر من بیشتر باعث میشه آدم چشاش باز شه، فکر کنه اینه اوکی خب حالا من این تایمی که دارم، این زندگی که دارم، میخوام با کی وقت بگذرونم. اگه پدر و مادرتون براتون مهمن، مثلا فکر این که هی داره سنشون میره بالاتر و اینو اذیتتون میکنه، سعی کنید بیشتر باشون وقت بگذرونید. اوکی بعدیش، از سن 20 تا 60 سالگی فکر میکنین، ببخشید من خودم رو میگم، از سن 20 تا 60 سالگی فکر میکنین با کی آدم بیشتر وقت میگذرونه؟ با همکار. بیشتر آدم ها توی این سن با همکارشون خیلی وقت میگذرونن. پس یعنی آره دیگه 20 تا 60 سالگی بیشتر آدم ها سر کارن، حالا مگه اینکه آدم خونه دار باشه یا از تو خونه کار، مثلا من از تو خونه کار میکنم، این زیاد واسه من صدق نمیکنه. و مثلا من با همکارام که خیلی کم، مثلا اگه یه موقع یه سوالی چیزی داشته باشم در ارتباطیم، با منیجرم خیلی کمتر. مثلا اگه بخوام یه تعطیلاتی بگیرم یه چیزی بشه، ایمیلی میدم و اینا.
ولی خب بیشتر آدما توی مثلا اونا که مخصوصا میرن آفیس یا حالا کارشون اینطوریه که توی تیم باید باشن، وقت رو با همکاراشون میگذارونن دیگه، درسته؟ پس از اینجا چه نتیجه میگیریم؟ که محیط کار خیلی خیلی مهمه. یعنی بیشتر اوقات ما آدما میگیم حالا کار کار دیگه، پولش مهم باشه، نمیدونم پرستیجش خوب باشه و اینا، بقیه چیزا مهم نیست. ولی کار کردن توی محیط تاکسیک واقعا خیلی بده، چون بیشتر وقت آدم اونجاست. کار کردن توی محیط تاکسیک خیلی بده چون بیشتر وقت آدم اونجاست میگذره. پس شما اگه ببینید سر کارتون یه مشکلی هست، یه مثلا چی میگن، یه مثلا من مدیر بدی دارین یا مثلا محیط کار خوب نیست یا همش استرس هست، باید کارتون عوض کنید. نگه حالا من وای کار از کجا گیر بیارم، چجوری عوض کنم اینجا اینطوری. نه، اگه این کارو پیدا کنید با این حقوق، مطمئن باشین یه کار دیگه هم با همین حقوق و اینا میتونید پیدا کنید. اصلا اینو به نظر من ساده نگیرید، چون این اعصاب خردی سر کار، اولا که خب تو اونجایی که هستی سر اعصابتون که خورد میشه، میایم خونه دوباره اعصابتون که خورد میشه، صبح میخوایم برید دوباره با اعصاب خوری از خواب بیدار میشین، اصلا it's not worth it. این مثلا اگه چون وقتی یه آدم بعدم هست توی یه تیم بهش میگن بعد اپل افکت. خب یه آدم بعد کل تیمو میکشه پایین، یعنی مثلا اعصاب همه رو خورد میکنه. پس این اگه این همچین آدمی، مخصوصا اگه مدیرتونه که دیگه بدتر، حتما کارتون عوض کنیم. حالا بریم سراغ، مثلا این کار ویدیو هم زیاد طولایی نشه، بریم سراغ گروه بعدی. از 21 سالگی، یعنی وقتی که سن 21 رو میرسی بهش، اون مقدار زمانی که باید با دوستای خودت میگذرنی به صورت خیلی شدید افت میکنه. و 20 تا 30 سالگی، یعنی این هی افت میکنه افت میکنه. وقتی که میرسی به سن 29، هر چقدر که دوستا تو 29 سالگی میبینی، از اون بعد همونقدر معمولا این دوباره خطش صاف میشه توی آدم، توی زندگی آدمای معمولی. منظورم که توی میانگین چی میاد، معمولا اینطوریه که مثلا از 29 سالگی به بعد این خط صاف میشه تقریبا. خب دلیلش هم واضحه دیگه، یعنی مثلا اون دوستایی که باشه، مثلا من خودم، خب دوستام هر روز میریدم تو مدرسه و چه میدونم دبیرستان دیگه، درسته؟ ولی بعدش مثلا هر کسی هر یه جایی قبول میشه دانشگاه دیگه، کم کم میبینیشون، نه کم میبینیشون، مثلا هی سعی میکنی اولاش مثلا با هم قرار بذارین، یکی میگه آی نمیشه من فلان شهرم، یا مثلا دو روز مادر خانواده هم ببینم، یا چی نمیشه. و همجور که مثلا خب بالاخره تو 23 سالگی مثلا تو ایران، حالا الان نمیدونم، مثلا بیشتر آدم ها خب درگیره، هر کسی درگیره چیزن دیگه، درگیره کارشونه، درگیره اون کارهایی که باید انجام بدن، دانشگاه رفتن، سر کار رفتن، فلان چیزو یاد گرفتن، یا حالا با پارتنر بودن و ازدواج کردن و غیره. آدم وقت واسه دوستاش خیلی کم میذاره، یعنی از 29 سالگی به بعد کمترین آدم هایی که توی زندگیتون میبینین دوستاتون هستن. پس اینجا باید چی کار بکنیم؟ باز میگم به جای اینکه اصلا ناراحت بشیم و اینا، باید بگیم که مهمترین چیز اینه که ما بدونیم از زندگیمون چی میخوایم، چی واسه هم مهمه. آه این که من دوست داشته باشم و دوستامو ببینم واسه هم مهمه یا نه؟ اگه نه که خب هیچی، اگه واسه مهمه باید یه جوری واسهش وقت بذاری، یه جوری سعی کنی دوستات ملاقات بکنی، چون یا یعنی اینکه دوستای جدید پیدا کنی. دوست پیدا کردن چجوری اتفاق میفته؟ با دو تا پی که بهش میگن چی؟ پترنز و پریورتایزینگ. پترنز یعنی چی؟ یعنی که مثلا دو تا آدمی که یه پترن مشترک دارن توی زندگیشون، مثلا شما دو تا خانومی جفت بچه‌هاتون میرن کلاس فوتبال مثلا یه جا، این یه پترنه. یا یعنی اینکه مثلا جفتتون میرین توی یه بوک کلاب، این یه پترنه. خب یعنی یه جایی هست که شما همدیگر ملاقات میکنید، توی کافه، توی هر چی. اوکی، شما هم مثلا به طور منظر همدیگر رو فلان جا ملاقات میکنید، این میشه یه پترن اورلپ. دومیش پریورتایزینگ، چرا نمیتونم بس بگم، یعنی چی؟ یعنی اولویت قرار دادن، اولویت گذاشتن. یعنی که شما اوکی مثلا یه دختری هست، یه دختری هست توی اون بوک کلابی که میری، مثلا هر سری که میری بوک کلاب اونم میاد، مثلا با هم دیگه تا الان یکم مثلا گفتین و خندیدین و خوشتون اومده از مدل یارو و اینا،
بعد مثلا میگه آره مثلا باید یه روز بریم کافه، تو هم میگه آره باید یه روز بریم یه جای کافه چیزی، ولی هیچ وقت نمیریم. این مثلا مثلا همون تو مرحله آشنایی میمونه دیگه، مرحله دوستی تبدیل نمیشه. اگه میخوای مثلا با یه نفر به دوست تبدیل کنی، خب اینا برای دوره بزرگسالی دیگه، وقتی آدم بچه است که مثلا میره مدرسه دبیرستان خود به خود دوست پیدا میکنه دیگه. ولی حالا برای ما که دیگه بزرگ شدیم، آره سعی کنید که یه اولویت بزنیم، وقت بزنیم. خب بخشید معلومه که دیگه وقتی که واسه یه چیزی وقت بذارین تبدیل به مثلا یه رابطه میشه دیگه، حالا چه دوست باشه چه رابطه عاشقانه چه رابطه مثلا خواهر برادری فرق نمیکنه. خلاصه شما اگه مثلا میخواین بیشتر با دوستاتون وقت بگذرونیم، باید اونا رو تو اولویت قرار بدین دیگه. مثلا یه وقتی مشخص کنیم، بگین آقا مثلا فلان روز با هم دیگه بریم فلان جا. یا اینکه مثلا چنان بگین اگه مثلا دوستاتون از قبل داریم، حالا من که دیگه زیاد میگم از وقتی که اومدن دیگه ارتباطمو با همه دوست و خانواده و همه چی از دست دادم، حالا دیگه مگه اینکه آنلاین و یه ویدیو ویدیو کال بشه. حالا اصلا اگه دوستاتون رو داریم مثلا بگین که مثلا همتون چندم ازدواج کردین و خانواده دارین یا هرچی، یا درگیری های دیگه، بگین آقا مثلا فلان روز مثلا یه روز تو ماه گرلز نایت مثلا با همدیگه میریم بیرون مثلا شام میخوریم، یا اینکه مثلا میریم خونه همدیگه یا هرچی با همدیگه وقت میگذارونیم. اینو مثلا انجام بدین که دوستاتون هم داشته باشین. میگم مثلا اینکه حالا چقدر دوستتون وقت بگذارونین توی زندگیتون و اینا این چیزایی که هر کسی باید برای خودش تعیین بکنه. و حالا از 29 سالگی به بعد گفتیم که چی؟ گفتیم که آره مثلا با دوستامو خیلی وقت کم میذاریم. خانواده که از 18 اومد پایین، با کی از همه بیشتر وقت میذارونیم؟ با پارتنرمون، با اون شریک زندگیمون مشخصا. این از 29 همینجوری میره بالا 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 تا آخر زندگی، تا وقتی که آدم بمیره با یا پارتنرش بمیره. آدم با پارتنرش وقت میگذرن. پس به نظر من توی زمینه انتخاب شریک زندگیتون اصلا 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 آسون نگیرین. بعد از هزار تا فیلتر ردشون کنین، چون این آدم کسیه که تمام زندگیتون رو میخواییم با اون بگذارین، بیشترین وقتی که میخواییم بهش بگذارین با اون آدم. اگه یه آدم رو مخ اعصاب خورد کن باشه که دیگه واقعا زندگی خودتون رو با دست خودتون داغون کردین. و روی اصلا توی این انتخاب پارتنر، مثلا توی حالا این حالا کلا انتخاب پارتنر که خودش یه مقوله جداست، ولی یه چیزی بهتون بگم اینجا اینه که به این فکر نکنید که آقا من چه حسی به اون آدم دارم. آره دوستش داری، خوشت میاد ازش، هیچی ولش کن. به این فکر کنید که اون وقتی پیششن اون چه حسی دارم میده، من چه حسی دارم وقتی که اون اونجاست، چه حسی به خودم دارم وقتی که اون اونجاست. جواب این سوال وقتی بدونید همه چی براتون مشخص میشه تا حد زیادی. حالا من در این مورد زیاد نظر نمیدم، چون خودم ای ببخشید هی پا میخوره بمیس. آره من در مورد این مورد آدم نیستم که شما بخواید نظر بگیرید. و حالا اون آدمی که هرچی سنتون میره بالاتر مهمترین آدم، اون آدمی که هرچی سنتون میره بالاتر باهاش بیشتر وقت میگذرونی کیه؟ خودتون هستین، خود محترمتون. از سن مخصوصا از سن 40 سالگی به بعد آدم بیشتر وقتش رو تنهاست. هر چی سنش میره بالاتر این تنهایی بیشتر میشه. مثلا وقتی آدم خیلی پیر میشه کلا تنهاست، اگه مثلا تو مگه اینکه مثلا پاشه بره توی این مرکزایی که چی میگن خانه سالمندان زندگی کنیم، باز دوباره میشه مثل روزای اول، میتونی بیشتر رو بقیه وقت بگذارین. که به نظر من اصلا ایده یعنی اگه اون خونه سالمندانش واقعا خونه خوبی باشه، من خودم تصمیم دارم برم، چون تنهایی تو خونه آدم وقتی پیرم هست خیلی سخته به نظرم. anyway از 40 سالگی به بعد خب دیگه آدم مثلا اگه بچه دار بوده، بچه‌شو بزرگ کرده، اون چنم سر کار رفت، اون هدف کاری که داشته معمولا بهش تقریبا رسیده دیگه، کلا هر چی که بوده از زندگیش حذف میشه و همینطوری هی اون وقتی که به خودش میگذرونه بیشتر میشه. پس مهمترین چیز اینه که شما خودتون رو دوست داشته باشین. مهم اینه که شما عاشق خودتون باشین. وقت گذاشتن واسه خودتون مهمه. اینکه وقت گذروندن واسه تون سخت نباشه. حالا من یه ویدیو دیگه گذاشته بودم اینکه چجوری مثلا تنهایی لذت ببرین. سعی کنین با خودتون
خوب باشین و اینکه نه تنها خودتون دوست داشته باشین و اینکه همین الان که مثلا جوونین و سنتون پایین تره یا هرچی ببینین که آها مثلا من باید چی کار کنم که از خودم خوشم بیاد، خودم دوست داشته باشم، به خودم افتخار کنم. چون وقتی که آدم اون کارهایی که باید میکرده و نمیکرده، یعنی مثلا میدونسته که پتانسیل 1000 تا پتانسیل داشته، میتونسته این کار کنه اون کار کنه، ولی همه رو به باد داده، هرچی آدم سنش میره بالاتر هی تلختر میشه و از خودش آدم عصبانی میشه که چرا وای من این همه توانایی و نعمت داشتم همه رو هدر دادم. این باعث می خیلی حسه بدی، آدم از خودش بدش میاد و در نتیجه از همه زمین و زمانم متنفر میشه، درنش از زمین و زمان هم متنفر میشه. پس سعی کنید تا همین الان این وقتتون رو هدر ندین تا جایی که میتونین. نگین حالا فردا پس فردا، این فردا پس فردا. من اشتباه چند سال تو زندگی خودم کردم، هی گفتم اگه فردا انجام میدم پس فردا انجام میدم و بعدش میبینی به خود میبینی اوکی 5 سال گذشت، کاری که من خواستم انجام ندم هنوز انجام ندادم. خیلی حس بدیه. حالا نمیدونم شما تجربه کردین یا نه، واسم بگین تو کامنت ها. خلاصه که وقتی که من دیدم تصمیم گرفتم که مخصوصا با این گرافیکی گفتم تصمیم گرفتم که این کار نکنم، چون مثلا 40 سالی بعد خودت یو خودت و اگه خودت هم نتونی خودت رو تحمل کنی واقعا 40 سالی به بعدت هم خیلی سخت میشه. و آخرین دسته از گروهی که میمونه بچه ها هستن. حالا من نمیدونم، من که بچه دارم، ولی که شما بچه دارین و اینا، خب 30 تا 40 سالگی معمولا وقتیه که آدم با بچه هاش زیاد میگذرونه تا بچه ها رو بزرگ کنه و اینا. از 40 سالگی به بعد دوباره این خط نمودار میاد پایین، افت میکنه، چون دیگه اون بچه ها بزرگ میشن دیگه. مثلا همون 18 سالگی که گفتم، 18 سالش میشه از خونه میرن بیرون معمولا. حالا منظور که مثلا اگه تو ایرانم باشم، مثلا با خانواده باشم، وقتی که بچه 18 سالش میشه دیگه بیشتر بیرونه دیگه، بیشتر با دوستای خودش و یا دنبال کارش دانشگاه و سر کار و فلان. زیاد با وقتی هم که میاد خونه اصلا اینقدر خسته است، اصلا حوصله نداره با شما وقت بگذرونه. خب این از 40 سالگی که خط روش میاد پایین افت میکنه تا 52، وقتی که 52 میرسید این خط دوباره فلت میشه، صاف میشه. یعنی اون هر چقدر که شما تو سن 52 سالگی با بچه‌هاتون وقت می‌گذرونی، از اون به بعدش هم همونقدر میمونه تقریبا. پس حالا اگه شما بچه دارین یا می‌خواید بچه داشته باشین، به این فکر کنین که این وقتی که با اونا می‌گذرونی خیلی کمه، کوتاهه. با 10 سال یا 20 سال، 10 که نه 20 سال اینا بیشتر نیست، 20 خورده ای سال. و بعدش اگه مثلا خیلی وقت گذرونده کم گذرونده باشین، حتما پشیمون میشین. و مواظب بچه‌هاتون باشین دیگه. حالا سعی کنیم وقتی که باشون، چون بچه ها به نظر من در صورتی میخوان با مامان باباشون وقت بگذرونن، وقتی هم که سنشون بالاتر میره دوست دارن که برگردونن پیش اونا باشن، که اون خانواده به اونا حس دیده شدن، حس امنیت و حس چی میگن، این که از طرف اونا حمایت شدن داده باشن بهشون توی اون طول رشدشون. درسته شما اگه یه خانواده‌ای داشته باشین که همش تو سر زدن، همش به استرس دادن، همش مثلا حسای خوبی نبوده، خب معلومه که وقتی هم بزرگ شدی و اولا که نمیتونی صبر کنی تا مستقل شی و بری از اون خونه بیرون، وقتی هم که رفتی بیرون دیگه حاضر نیستی برگردی دیگه. متاسفانه توی خانواده ایرانی به نظرم این کم پیش نمیاد. و آره همونطور که گفتم الان باز دوباره 20 دقیقه حرف زدم، خدایا بذارین جمعش کنم. همونطور که چند بار گفتم توی ویدیو، ببینین که از زندگیتون چی میخواین. اولین چیزی که خیلی مهمه، ببینین اصلا میخواین با زندگیتون چی کار کنین. کیا واسه تو مهمن؟ دوست دارین توی طول زندگیتون با کیا وقت بگذارین؟ کیا براتون آدمایی هستن که دوست دارین توی زندگیتون باشن؟ و اونا رو اولویت قرار بدین، سعی کنین با اونا وقت بگذارین. و اینکه تنهایی رو هیچ وقت فراموش نکنین. ما واقعا این درسته که ما تنها به دنیا اومدیم و تنها هم میمیریم، پس سعی کنین کارهایی بکنین که به خودتون افتخار بکنین، خودتون دوست داشته باشین و بخواین که با خودتون تنها باشین. آره من دیگه بیشتر از این حرف نمیزنم چون این ویدیو هم باز طولانی شد. تا هفته دیگه میبینمتون. خدافظ. Thank you.